سالها بودجه‌ای که باید صرف زندگی مردم شود، خرج جنگیدن در کشورهای دیگر، کمک به مخالفان آمریکا، ساخت سلاح و همینطور نمایش اقتدار نیروهای نظامی می شود. رژه اقتداری که برای مردم هم تا صف پشت در فروشگاه‌ها ادامه پیدا می کند. این اوضاع در حالی به وجود آمده که شوروی روی اقیانوسی از نفت و گاز شده است. اما از این منابع به جای ثروت بیشتر فقط حسرت بیشتر مسیر مردم می شود. به خصوص وقتی آنها زندگی خود را با زندگی مردم کشورهای پیشرفته مقایسه می کنند. این مقایسه در شوروی یک نماد بارز داشت: لادا یا به قول مردم ژیگولی. مردم برای خرید حق انتخاب گسترده‌ای داشتند. ژیگولی در رنگ‌های مختلف. قیمت یکی از اینها معادل بود با کل حقوق 4 سال یک کارگر. خانه‌های مردم هم بیشتر شبیه به یک قوطی کبریت در ابعاد بزرگتر هستند. قوطی‌هایی که تا چشم کار می‌کند کنار هم قرار گرفتند. سفر به خارج از شوروی توسط دولت محدود شده. چاپ برخی از کتاب‌ها ممنوع شده. نشریات و تلویزیون در کنترل دولت هستند و فعالان